تصمیم گرفته شده شهناز. دیگه حرف اضافه نشنوم. مسئولیت دختر واقعا سنگینه. ذره ای صدامون روش بلند بشه باباش میاد رو هیچ کس سرمون. بالا سرت نمیاد. لازم نیست بزرگش کنی. به هر حال که دختره 1000 جور مشکل داره. تو اصلا مشکلت چیه؟ مگه رومی رو بزرگ نمی کنی؟ مگه این بچه شیرخواره است؟ چه اذیتی میخواد بکنتت؟ هر لباسی بهش بدی میپوشه، هر خوراکی هم بدی میخوره. هر خوراکی بدم میخوره. مگه صبونشو ندیدیم؟ برای همه آوردم. اون برای همه است. از این به بعدم همینطوره. برای مامان طلا خریده، پول نقد داده. شما هم هرچی خواستین فراهم کردی. میگین جلیل چیزی نمیگه؟ چرا باید جلیل چیزی بگه؟ من داداش بزرگشم و اون کوچیکه، بعدشم همه ی مسئولیت ها با منه. پس درست و حسابی با نفیس حرف بزن. الان اون به ما نیاز داره. هرچی بگیم قبول میکنه. نشه فردا شمارشو عوض کنه. هیچکی شمارشو عوض نمیکنه.